در این ویدیو می‌خوایم که راجع به یک استراتژی بسیار کاربردی برای سرمایه‌گذاری در ارزهای دیجیتال صحبت بکنیم که در ادامه نتیجه پورتفولیویی که ما با استفاده از همین استراتژی خرید کردیم، نتیجه او پورتفولیو رو براتون نشان میدم و همونطور 0 تا 100 استراتژی را براتون توضیح میدم که شما هم بتونین از این استراتژی استفاده بکنین. پس برو که بریم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین عزیزان. خب عزیزان، همونطوری که گفتیم در این ویدیو می‌خوایم که راجع به یک استراتژی بسیار کاربردی برای سرمایه گذاری در ارزهای دیجیتال صحبت بکنیم و در ادامه تمام جزئیاتش براتون تشریح میکنم که اینجا یک پورتفولیویی را براتون آوردم که ما کل همه ارزهایی که در این پورتفولیو وجود داره را با همین استراتژی خرید کردیم که فعلا شما اینجا می‌بینین که $14,000 در سود هسته که اصل سرمایه تقریبا $10,000 بوده که $2,000 فعلا نقد هسته و تقریبا $8,000 ما خرید انجام دادیم. یه خورده همین قسمت براتون یک توضیحات بدم. خب در این قسمت ما کل همین سرمایه‌ای که در این پورتفولیو فعلا وجود داره ایرا می‌بینیم که در این قسمت سود و زیان 24 ساعت گذشته رو می‌بینیم و در این قسمت هم که نامش میبینیم این نامش چرا رحمانی هسته، چون که یکی از شاگردای خصوصی ما هسته که اینا وقتی که تقریبا برج 1 یا 2 سال 2023 ما همین پورتفولیو را وقتی که برای خودمون پورتفولیو میچیندیم، اینا هم گفتن که من تقریبا یک $10,000 پول مازاد دارم، یعنی بغیر از پورتفولیویی که ما برایش بر روی ارزهای لارج کپ چیندیم، گفت که 10,000 دیگه هم دارم که او را هم میخوایم که روی کریپتوهایی که پتانسیل رشد خوب داره میخوایم که سرمایه گذاری بکنم، البته مید کپ باشه، یعنی میدیوم کپ باشه و اینکه ارزهای امن باشه، ارزهای سیف باشه. خب ما گشتیم 5 تا ارز برشان معرفی کردیم. البته یک ارزا در اینجا نیسته که او را در روی چارت، روی تریدینگ ویو براتون نشان میدم که چرا او ارز توی همین پورتفولیو فعلا جایگاهی نداره، یعنی نیسته. و استراتژی که ما برای همین پورتفولیو استفاده کردیم استراتژی DCA هسته که ترکیبش با پرایس اکشن که واقعا خیلی قدرتمند میشه و در این ویدیو کامل براتون همین خرید با استراتژی DCA براتون توضیح میدم. خب در این قسمت دیگه چیز خاصی نداریم. یعنی قسمت هم که ما میتونیم مثلا چارت گذشتهش ببینیم، 30 روزه، همه 90 روزه، 7 روزه. در این قسمت هم که پرفورمنسش با بیت کوین مقایسه میکنم، میبینید که چارت آلت کوین نسبت به بیت کوین یعنی ضعیفتر عمل کرده. ما ایرا میدانیم که در ویدیو گذشته در همین دوره کریپتو تریدینگ براتون توضیح دادم که کدوم ارزها در چه موقعی بهتر عمل کرد داره که فعلا نوبت لارج کپ ها هسته و فعلا این ارزها نمیتونه به اندازه بیت کوین بازدهی داشته باشه که اینا را ما وقتی که پورتفولیو رو میچیندیم در نظر گرفتیم که این پورتفولیو تقریبا برای بلند مدت هسته. همین را خواستم که یک نتیجه ایش برای شما نشان بدم که متوجه قدرت همین استراتژی براتون معرفی میکنم شوین که مثلا آیا همین استراتژی را بک تست شده، اصلا جواب میته نمیته، اصلا از استفاده بکنیم، در کجا باید استفاده بکنیم. اینا الان من دارم نتیجه را براتون نشان میدم که ما با استفاده از همین استراتژی چطوری تونستیم $8,000 تقریبا در $22,000 برسانیم که این نتیجه کاره که من دارم برای شما نشان میدم که یعنی شما براتون ثابت شود که واقعا استراتژی چقدر میتونه که قدرتمند باشه. خب در این قسمت اگر روی همین ارزها روی هر کدومش کلیک بکنیم میتونیم که پله های خرید یا در کدوم قسمت ها ما خریدیم اینا رو میتونیم که ببینیم. البته این قسمت پرایسش میبینیم و تغییرات 24 ساعته، هولدینگ، چقدر تعداد از همین ارز ما هولد داریم و اینی اوریج پرایس هست، یعنی میانگینی قیمتی که ما خریدیم. چون که ما در این استراتژی میم پله های خرید تعیین میکنیم. مثلا ما فانتوم در 5 پله خریدیم که در ادامه براتون نشان میدم که میانگین خرید ما 23 سنت، تقریبا 23 و 49 سنت هسته که پروفیت ان لاستش، یعنی سود و ضررش هم در این قسمت شما میتونین که ببینین. خب اگر روی همه ارز فانتوم مثلا ما کلیک بکنیم، متاسفانه که سایت ما فعلا در باگ خورده. خب متاسفانه این باگ رفع نشد. من هر کاری کردم ریفرش هم کردم، شاید اینترنت ما ضعیف هسته. ما ریم روی تریدینگ ویو براتون نشان میدم که همین 4 تا ارز ما با چی پله‌ای خریدیم و چطوری خریدیم که شما با همین استراتژی کامل آشنا شوین و متوجه شوین که ما از چی روشی استفاده کردیم.
خب یکی از ارزهای ما فانتوم بود. گفتیم که فاز همین انباشته چطوری شناسایی میکنیم. اگر رو ویدیو رو ندیدین، ویدیو گذشته همین کریپتو تریدینگ که قسمت 8 میشه، حتما ببینین که ما راجع به این صحبت کردیم که مثلا اینی ما بهش میگیم فاز انباشت، که اینجا ما گفتیم که چطوری را شناسایی بکنیم که راجبش دیگه صحبت نمیکنیم، چون که در ویدیو قبلی ما صحبت کردیم. خب وقتی که ما آمدیم فاز DCA شناسایی کردیم، ما مییم چیکار میکنیم؟ همین روندی که رفته، روند چنج کرده، روند تغییر داده را ما مییم رویش همین استراتژی خود پیاده میکنیم. خب بذارید اول همین استراتژی رو براتون یک توضیح خیلی خلاصه بدم. البته یک نکته را خدمتتان عرض کنم که ما از استراتژی بغیر از فاز انباشت دیگه هیچ جایی حق استفاده نداریم. یعنی اگر شما رفتین مثلا اینیم اینجا شروع کردین در DCA، یا مثلا فانتوم رفت تا مثلا $1 شما روی $1 DCA کردین و فانتوم آمد مثلا دوباره روی $0.5، این مربوط من نمیشه. من براتون دارم میگم که فاز انباشت ما باید در فاز انباشت DCA بکنیم، که حتما شما باید که بتونین فاز انباشت شناسایی بکنین و فقط در اینمی فاز ما از DCA استفاده میکنیم. دیگه هیچ جایی حق از این نداریم. نه در فیوچرز که به هیچ عنوان شما نباید از استراتژی استفاده بکنین، و همونطور برای ترید هم که مثلا ما میگیم که ما در این ناحیه میخوایم که ترید باز بکنیم و این ترید ما یک روزه یا یک ساعته یا 15 دقیقه، یا شما برین در تایمای مثلا 5 دقیقه 15 دقیقه از DCA، به هیچ عنوان شما استفاده نمیکنید. این استراتژی را فقط برای سرمایه گذاری اورم بلند مدت و همونطور در فاز انباشت استفاده میکنیم. این را متوجه باشین که نگین بعداً از ما گله نکنین که چرا با ما نگفتی. خب ما چیکار میکنیم؟ اول اینکه گفتیم که میم شناسایی میکنیم، فاز انباشت پیدا میکنیم. وقتی که فاز انباشت شکل گرفت، ما اینجا چی داریم؟ یک روندی داریم که ما انتظار داریم بعد از این روند فاز انباشت شکل بگیره. بعدش ما میایم چیکار میکنیم؟ اینی روند ما ریم در یک تایم، مثلا تایم هفتگی، اینجا میبینین در تایم هفتگی ما اینجا چنج داشتیم. بعد اینی روند ما انتظار داریم که اتفاق بیفته، فاز انباشت انتظار داریم که اتفاق بیفته. وقتی که ما اینجا انتظار داریم که یک فاز انباشت اتفاق بیفته، ما چیکار میکنیم؟ میم اینی روند با پرایس اکشن، با هر روش، خیلی روش‌های زیادی داره که ما میتونیم بریم چیکار بکنیم؟ لیول بندی برای خرید بکنیم. مثلا یکی از ساده ترین روش هایش همین ارزان خرید و گران فروشی که ما در پرایس اکشن خدمتتان عرض کردیم، میتونیم از این استفاده بکنیم. میتونیم مثلا یک لیول در همین سقف که مثلا انتظار داریم از این پول بک بکنه و لیول بعدی را مثلا در روی 50، لیول بعدی را روی 25 یا همو 75% و لیول بعدی را هم در کف. مثلا میتونیم از این روش ها استفاده بکنیم، یا میتونیم مثلا درصدی استفاده بکنیم. مثلا میگیم که از اینجا تا اینجا رو چند درصد بوده؟ 70%. حالا ما مییم چیکار میکنیم؟ مثلا میگیم که هر 10% یا هر 20% بازار که پایین آمد، ما مییم یک پله خرید میکنیم. پله خرید خود هم ما میتونیم به دو صورت بگذاریم. مثلا ما میخوایم که فانتوم بیم چیکار کنیم؟ $1000 رو روش سرمایه گذاری بکنیم. $1000 رو تقسیم به 4 میکنیم. مثلا $220 $220 $220 4 پله میشه. این یکی از روش‌هایی که حجم ما ثابت است. یعنی $220 اینجا، $220 اینجا، $220 اینجا و $220 هم اینجا. یک روش دیگه داریم که روش وزندار میگه میره. یعنی ما وزن میتیم. مثلا میگیم که $1000 ما مییم چیکار میکنیم؟ به 4 پله تقسیم میکنیم، ولی پله هایش مساوی نیسته. ما از سبکترین پله تا سنگین ترین پله را میچینیم. مثلا میگیم که $100 اینجا میخریم، $150 اینجا میخریم، مثال $200 اینجا میخریم و بقیه سرمایه خود در پله آخر میچینیم. این هم مزیت هایی داره، همین که معایبی داره. هر دوی همین روش ها که در ادامه، یعنی براتون اینجا روی مثالی که همین روشی که ما استفاده کردیم براتون توضیح میدم. خب بریم در تایم پایین، همینجا پله هایی که ما خرید انجام دادیم براتون نشان بدم. خب وقتی که این روند اتفاق افتاد در این قسمت ها، ما آمدیم بازار چیکار کردیم؟ آنالیز کردیم، گفتیم که این سقف هفتگی شکسته، سقف دوم شکسته، بازار خیلی پرقدرته
و آمدیم از لحاظ پرایس اکشنی یک سری نکات را در نظر گرفتیم. مثلا گفتیم که این سقف مهمیه، اینی هم بیس شکست شسته، آمدیم یک پله روی همین قرار دادیم. البته ما از نوع وزندار قرار دادیم. مثلا اینجا گفتیم که ما 1000 تا از همین فانتوم میخریم و بعدش در پله دوم آمدیم گفتیم که اینجا یک سقف مهمی بوده، اینی هم بیس شکست شسته و آمدیم چیکار کردیم؟ گفتیم که یک پله دیگه اینجا میخریم. اگر اینجا 1000 تا خریدیم اینجا میخریم 2000 تا و همونطور یک پله دیگه یعنی سقف بیس و یک پله دیگه در اینجا اگر 2000 تا خریدیم اینجا 3000 تا میخریم. یعنی ما حجم خود سنگین تر میکنیم، یعنی دو برابر. این روش مارتینگل میگه که هم معایبی داره همین که مزایایی داره. و همونطور یک پله دیگه اینجا هم ما حجم خود دو برابر میکنیم و همونطور اینجا یک پله دیگه در آخر که ما میم کل حجمی که قراره ما فانتوم بخریم در اینجا وارد میکنیم. این میشه پله های خرید با وزن، با همون روش مارتینگل. یعنی خوبی و بدی داره دیگه. حالا ما براتون با نمونه اینجا نشان میتونم که مثلا ما این ارز نیره از همین روش استفاده کردیم ولی برای نیر جواب نداد که نیر فعلا در همون پورتفولیو دیدید که نیر نبود. یکی از معایبش هسته که امکان داره که مثلا به روی همین یک پله یا دو پله را بخره و به سمت بالا حرکت بکنه و ما بیشترین حجم در اینجاها داریم و نتونیم که خرید خوبی را انجام بدیم که یکی از معایبش هسته که بعدا ما میتونیم اینا را با پرایس اکشن حل بکنیم. که مثال ما میتونیم با تاییدیه هایی که میگیریم، مثلا اینجا آمده بازار و اینجا یک شکست و در این قسمت ها ما میتونستیم دوباره حجم اضافه بکنیم، مثلا پله هایی که اینجا جا مانده را در اینجا بخریم چون که ما تاییدیه داریم دیگه. خب همونطوری که گفتیم اگر بازار به پولبک عمیق بزنه تا کف به، این خیلی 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 میتونه که مزایای بیشتری داشته باشه. یعنی ما بیشتر بتونیم که مثلا فانتوم بخریم، یعنی تعداد زیادتری بخریم چون ارزانتر است، ما بیشتر میتونیم بخریم. ولی اگر مثلا مثل نیر نیاید در این پایینا، پس اینجا ما میتونیم که از بازار جا بمانیم یا اینکه خرید ما تکمیل نشه. خب بریم همین نیر هم با هم دیگه ببینیم. خب نیر این قسمت یک سقف هفتگی داشت که این سقف معتبری بود. وقتی شکسته شد ما آمدیم چیکار کردیم؟ گفتیم که ما مییم اینجا 4 پله خرید برش در نظر گرفتیم. گفتیم یک پله را ما روی این سقف در این پولبک میخریم که انتظار ما در این بازگشت در این بیسا بود که اینجا آمد یک تاییدیه داد و ما در این قیمت ایره خریدیم. ولی پله های بعدی ما رو پر نکرد. ببینین یک پله ما در اینجا گفتیم میخریم، نیامد. در اینجا یک پله داشتیم، نیامد. در اینجا یک پله داشتیم هم نیامد. پس حالا ما از ارز نیر فعلا جا ماندیم. نمیگم جا ماندیم، ممکنه فرصت های دیگه بیته. اصلا ما روی این ارزا فومو نیستیم چون که ما این ارزا رو برای بلند مدت میخریم و دیگه یک سری استراتژی های داریم که میخوایم که این را اضافه بکنیم، میدانیم که در کجاها باید که اضافه بکنیم. مثلا DYDX رو ببینیم. DYDX ما آمدیم چیکار کردیم؟ آمدیم وقتی که همین سقف هفتگی شکسته شد ما انتظار روند اکومولیشن داشتیم. آمدیم دو پله اینجا شناسایی کردیم که پله های خوبی هسته. این دو پله را ما خریدیم که خوشبختانه پله اول ما خریده شد، پله دوم ما اینجا خریده شد و پله سوم در این قسمت با یک تاییدیه‌ای که گرفتیم در این قسمت وارد کردیم و پله سوم یا پله چهارم در این قسمت که بیس شکست و پول بک در بیس شکست در این قسمت ما وارد کردیم. این شد 4 پله هست امی ارز DYDX. و همونطور ارز سلر ما آمدیم چیکار کردیم؟ اینجا همین سقف شکسته شد. ما اینجا تشخیص دادیم که اینی روند میتونه که روند چی باشه؟ روند اکومولیشن باشه و آمدیم 3 نقطه را برای خرید مشخص کردیم. نقطه اول، نقطه دوم و نقطه سوم که این هم خوشبختانه آمد، هر 3 خرید ما را انجام داد و ما یک پله دیگه هم در اینجا در تاییدیه‌ای که در تایم‌های پایین‌تر گرفتیم در اینجا وارد کردیم. خب این یک روشی هسته که ما خیلی خیلی راحت میتونیم فقط و فقط، البته را خواهش میکنم که این دقت بکنین، ما فقط و فقط در کجا از استفاده میکنیم؟ در فاز اکومولیشن، در فاز انباشت. ما فقط و فقط از این در اینجا استفاده میکنیم
ایره زیاد تاکید میکنم، چون که خیلی ها الان میرن اشتباه میگیرن و سعی میکنن مثلا سلر شوه اینجا میشه $1 یا مثلا میشه $0.5 و اونا سعی میکنن از اینجا تا اینجا رو به چیکار بکنه، خرید پله انجام بده. خیلی ها در بولران قبلی این کار کردن، خیلی های اشتباه کردن که ضررهای بسیار بسیار سنگینی هم کردن. مثلا اینجا رو میگه اینجا یک زون بسیار بزرگ است و ما میم توی همین زون DCA میکنیم، از اینجا پله میزنیم، امکان داره بازار از هر جای برگرده و مثلا ما اینجا خرید خود تکمیل میکنیم. اگر شما همینجا DCA میکردین، خرید خود تا این قسمت تکمیل میکردین، میبینیم که بازار از اینجا براحتی رفته به سمت پایین. ما از DCA گفتیم که در کجا استفاده میکنیم؟ وقتی که مطمئن هستیم که روند بازار تغییر کرده، وقتی که ما مطمئن هستیم که این فاز میتونه که فاز چی باشه؟ فاز اکومولیشن باشه، فاز انباشت باشه. ما در فاز انباشت میخریم. خب مثلا نیو را نگاه کنیم، ارز نیو اکومولیشنش ما تشخیص دادیم و آمدیم 2 پله روی از خریدیم. یک پله در این قیمت بود که اینجا خریده شد و پله بعدی هم در این قیمت بود که ما 2 حجم سنگین داشتیم و یک خورده پول اضافه‌ای که داشتیم در اینجا با یک سری تاییدیه‌ای که گرفتیم در این قسمت آمدیم حجم بعدی را اضافه کردیم. در این قیمت ها ما خرید خود تکمیل کردیم که مثلا ما الان روی ازی آمدیم از 2 پله استفاده کردیم، آمدیم روی فانتوم از 5 پله استفاده کردیم. اینا دیگه پویا هسته، اینا تصمیماتی هسته که شما خود برای خودتان میگیرین. برای از اینا دیگه هیچ محدودیت وجود نداره که تصمیم گیرنده شما هستین و شما تصمیم میگیرین که پول خود در کجا وارد بازار بکنین و چطوری وارد بازار بکنین. خب این استراتژی بود که ما برای همین 5 تا ارز استفاده کردیم و مزایایش هم گفتیم که یعنی مثلا وقتی که ما اینجا حدس میزنیم که یک پولبک عمیق قرار اتفاق بیفته، میتونیم که مثلا خیلی برای ما مزایا داشته باشه. مثلا ما میتونیم خیلی ارزانتر بخریم. ولی مثلا وقتی که مثل نیر اتفاق میفته و نمیایه با کف، یعنی پولبک عمیق نداریم، ما فقط یک پولبک در سقف شکسته شده داریم و برمیگرده ما را به سمت بالا، در این مواقع میتونه که یک خورده چی باشه، یعنی ما از بازار جا بمانیم. مثلا یک همچین عیبی هم داره که دیگه ایره خودتان میتونین مثلا با همون روشی که گفتم حل بکنین که به این مساوی خرید بکنین. مثلا $200 $200 مثلا اگر آمد یک پله خرید و به سمت بالا رفت مثل نیر، چیکار میشه؟ شما $200 خریدین و توی بازار با همون $200 در سود هستین و این $200 خود میتونین بعداً مثلا این رقم تاییدیه ها بگیرین و دوباره وارد بازار بکنید که اینا دیگه بستگی به خودتون و به خلاقیت شما داره. خب از اینجا یک موضوع دیگر هم خدمتتون عرض بکنم که احتمالاً براتون سوال پیش میاد. خیلی سوالی که در این زمینه وجود داره است که وقتی که ما اینجا بازار تشخیص میدیم سعودی شده و حدس میزنیم که تا کف میه، چرا ما همه پله خود در این کف نخریم که بریم پله خرید بکنیم؟ اولینش که این جواب سوالی است که ما نمیتونیم مثلا 100% یقینا بگیم که این تا کف میه. خب بعضی علائم وجود داره، مثلا این ارزه احتمالش خیلی زیاد بود که به تا کف. چرا؟ چون که وقتی شکست انجام میشه، یعنی یک تکنیک بسیار بسیار ساده است که من ازش استفاده میکنم و تقریبا 90%، 70%، 80% جواب میده. مثلا اینجا ما یک سقفی داریم، وقتی که بازار میه کندل شکست اتفاق میفته و دوباره پامپ میکنه به سمت بالا، از این سقف دور میشه، یعنی یک فاصله ای را از این سقف دور میشه. مثلا 4-5 کندل، 3 کندل، 4 کندل هفتگی از این سقف دور میشه و به سمت بالا فومو میشه، یعنی سرمایه گذارا رو فومو میکنه. و در این صورت وقتی که خیلی از این سقف ها دور میشه، این قیمت خیلی ارزان میشه. پس وقتی که بازار از این شروع میکنه به پول بک کردن، سرمایه گذارایی که ترس جا ماندن دارن شروع میکنن در این قیمت ها خریدن، چون که اونا میدانن که قیمت قراره تا ATH بالا بره. مثلا قیمت شما فکر کنین میاد در اینجا، اونا هدفشون اینجا هسته، پس برایشون مهم نیسته که اینجا بخره یا اینجا بخره یا اینجا بخره. ولی تکنیکش همی هسته که اگر از همین سقف دور شوه،
احتمال که دوباره در همین سقف پول بک بکنه و از اینجا به سمت بالا بره زیاد است. ولی اگر ارزی که مثلا مثل همین سلر آمده سقف فقط پاکسازی کرده و شکست زیاد دلچسبی نداره، این ارزا میتونه که وقتی که از این شروع میکنه به ریزیش بتونه که تا کف بیایه. این یک تکنیک بسیار بسیار ساده هسته که من خودم ازش استفاده میکنم. یک چیز 70-80% میتونم که بازار از این لحاظ پیش بینی بکنم که ما پول بک عمیق داریم یا نداریم. که مثلا همین نیه را اگر نگاه بکنیم میبینیم که سقف اینجا شکسته شد و بازار خیلی از سقف دور شد. میبینین خیلی وقت دور میشه دیگه احتمالی که ما پول بک عمیق داشته باشیم و بازار دوباره تا کف بریزه خیلی خیلی کم میشه. چون که سرمایه گذارایی که در اینجاها نخریده اونا میشه چی؟ اونا ترس جا ماندن داره. یعنی میگن که اگر ما اینجا نخریم پس از بازار جا میمانیم، یعنی یک پامپ دیگه بکنه دیگه خیلی دور میشه و میبینیم که در اینجا خریدای سنگینی انجام میشه و بازار به سمت بالا میره. که یک تکنیک خیلی ساده بود که اینجا خواستم بگم که شما اگر خواستین میتونین که ازش استفاده بکنین. البته این دیگه تجربیه دیگه، اینا برای شما شاید کار نکنه، نمیدونم. اینا رو دیگه خودتون تست بکنین که ببینین که چه رقمی هسته. اینا تجربی هسته دیگه، من اینا رو از تجربه خود میگم که ما یک همچین چیزی را تقریبا زیاد دیدم که اتفاق میفته. بازم ازتان خواهش میکنم که در فیوچرز و برای ترید و در وسطای روند به هیچ عنوان از دیسی استفاده نکنین و امیدوار هستم که از این ویدیو لذت برده باشین. برای حمایت از ما کانال ما را به دوستانتون معرفی بکنین و اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک بکنین و این ویدیو را در بهترین دوستانم ارسال بکنین که او هم بتونه از این ویدیو استفاده بکنه. با تشکر که تا لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.